الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات پرخیر و برکتی رو آرزو میکنم. و اما بحثی که امروز صحبت میکنیم باز هم در مورد خطاهای رایجی که در بعضی از عبادات رخ میده رو صحبت خواهیم کرد. در هفته گذشته در مورد خطاهایی که در زکات رخ میدهد رو گفتیم که یکی از اونها عبارت بود از این که اولا زکات در همه اموال واجب هست و بعضیا فکر میکنن که در بعضی از اموال وجود داره، که این رو دوباره من شرح خواهم داد امروز. اما به تیتروار اینها رو بگم. دوما اختیار وقت هست، باید هر سال سر سال و سر وقت مناسب خودش، اگر جزو زکات جزو اموالی است که گذشت یک سال رو میطلبد، حولان و حول رو میخواهد، باید حتما هر سال سر وقت خودش پرداخت بشه بدون تأخیر. موضوع دوم تساهل و کوتاهی کردن و تنبلی کردن در ادای زکات هست. بعضی زکات رو خیلی اهمیت بهش نمیدهند و اون رو جزو عبادات خیلی مهم نمیدونند. نماز میخونه، روزه میگیره، حج میره، اما زکات که میرسه چون حب دنیا داره دست میزنه به تعویل و توجیه کردن و یا اینکه دور زدن این که چگونه فرار کنه از پرداخت زکات. فکر میکنه که زکات هم چیزی میتونه ازش فرار کنه، در حالی که یک عبادتی است مثل بقیه عبادات دیگه و مهم اینه که تو خالصانه لله این رو بدی. و موضوع سومی که وجود داره در مورد خطاهای رایج این هست که زکات رو به خویشاوندان درجه اول خودش میده، به پدرش زکات میده، به مادرش و یا به فرزندان خودش، که این هم زکات به اینها نمیرسه و اینها زکات بگیر نیستند. و مسئله بعدی زکات میده به کسانی که مستحق نیستند، فقط زکات بهشون میده به خاطر اینکه شیخ و ملا و سید هستند، اما در واقع زکات باید به 8 صنف از اصناف زکات بگیر داده بشه، نه اینکه به خاطر اینکه فلانی عالم هست، شیخ هست، ملا هست یا سیده زکات مالش رو به اونها بده، بلکه باید به اون 8 صنفی که خداوند در قرآن کریم به اون اشاره کرده به اونها بده، نه به کسی دیگری، نه به کسان دیگری که شاید فقط به خاطر اینکه در جامعه شهرت یافته به اینکه مردم زکاتشون رو به اونها میدهند این گونه پرداخت میکنن. و موضوع بعدی که در زکات وجود داره این که از بدترین نوع مالش رو انتخاب میکنه و این هم خطای دیگری است که باید حتما من اوسط ما تطعمون اهلیکم، از اون وسط مالی که خودتون به برای خانوادتون هزینه میکنید، اوسط ما تطعمون، نه اونی که خیلی خیلی گرانبها و نه اونی که خیلی خیلی ارزون قیمت باشه، نه اونی که بد هست و نه اونی که درجه اول هست، که بین این دوتا رو. و پیامبر اکرم علیه السلام وقتی که عاملین زکات رو میفرستاد برای جمع‌آوری زکات، به اونها میگفت که اتقوا کرائم اموالهم، یعنی اینکه پرهیز کنید از اینکه بهترین ها رو، سرگل ها رو بچینید و بهترین ها رو انتخاب کنید و بدا رو برای خودش بذارید، و یا اینکه بیایید بدا رو انتخاب کنید و خوبا رو همه رو برای خودش بذارید. نه، از وسط، یعنی به حالت اعتدال، نه زیاد روی کنید و نه اینکه افراط و تفرید داشته باشید، در حد اعتدال اون رو از اموالشون بگیرید. موضوع دیگری که در جمله خطاهای رایج در زکات بود و هست و مردم به اون مبتلا شده اند این هست که به صورت اکراه زکات میدن، یعنی خیلی مثل اینکه مجبورشون کردی زکات مالشو میده اما در دل ناراضیه، مثل اینکه کسی نماز بخونه اما در دل ناراضی باشه، بیست نماز بخونه رو به قبله ولی تو دلش بگه من به خاطر فلان میخوانم. بعضیا حکایت میکنند که کسی به خاطر اجبار پدرش داشت نماز میخوند، وقتی که نیت کرد گفت که من 4 رکعت نماز میخونم به خاطر پدرم. اون چنین نمازی قابل قبول نیست و خدا آن رو نمیپذیره، چون باید حتما خالصانه لله باشه. زکات هم همچنین، زکات هم باید درش اکراه نفس نباشه، یعنی با دل راضی این رو باید بدی، نه تنها دل راضی بلکه باید خوشنود باشی که چنین عبادتی رو ادا میکنی و اون رو حق مستمندین بدونی. موضوع بعدی که وجود داره اینه که مرتبط به این هست، نباید درش
استعلا وجود داشته باشه، یعنی کسی که زکات میده خودش رو بالاتر از اونی بدونه که زکات میگیره، بلکه این حقی است که در مال تو وجود داره و متعلق به ایشون هست و حق نداری که درش منت بذاری، گرچه منت خود عبادت رو هم باطل میکنه که خداوند فرمود ولا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذی کالذی ينفق ماله رئاء الناس. مانند اونایی نباشید که زکات یعنی صدقاتشون رو، نفقه هایی رو که میدن، هزینه‌ای که میکنن، صدقه‌ای که میدن، زکاتی که میدن، با منت گذاشتن بر اونایی که بهشون زکات داده میشه اون رو باطل میکنه. یعنی باطل کردن عبادتت به وسیله منت نهادن، به وسیله دیگران تحقیر کردن و فرض کنی برش فضلی داری یا بزرگی داری یا منتی بر اون داری که داری زکات مالت رو میدی. این واجبت که باید بدی و باید هم ممنون اون فقیر و نیازمند باشی که ازت میپذیره و قبول میکنه. اگه اینها رو نتونی به کسی بدی و پذیرنده اون کسی نباشه، اون وقت زکات اموالت رو چیکار میکنی؟ گرچه در جامعه فقیر به وفور یافت میشه، نیازمند به وفور یافت میشه، متاسفانه در جامعه امروز ما زکات بگیر فراوان هستن، پس باید حتما بری سراغشون، اونها رو پیدا کنی و زکات مالت رو بهشون بدی، نه اینکه بر اونها منت بذاری، چون خداوند فرمود لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذی، با منت گذاشتن و اذیت کردن و اینکه هر جا رفتی بگی بله من زکات مالم رو دادم به فلانی و این گونه اون رو اذیت میکنی. اذیت یعنی همین، یعنی دل اون رو میرنجونی. یا شیوه پرداختت به گونه ای هست که اون طرف مقابل احساس باید بیاد و خار و ذلیل میشه جلوی تو تا تو بتونی زکات مالی که مال خودش هست، خداوند فرمود این حق معلومی است که در مال اونها وجود داره، تا اون رو بهشون بدید. و این بسیار گناه بزرگی است در حد خود، غیر از اینکه عمل تو رو باطل میکنه، عبادت رو باطل میکنه و زکاتی که داری اجر و ثوابی عاید تو نخواهد شد. پس یکی از خطاهای رایج منت نهادن هست و اذیت کردن. سواء فرقی نمیکنه اینکه جلو همه مردم اون رو یه شیوهی قرار بدی، به شیوهی کار کنی که این فرد ناچار باشه برای اینکه تو این زکات رو بهش بدی، بیاد جلو همه عالم صف بکشه دم مغازه شما تا مردم همه بدونن که این داره زکات میگیره، تا همه بدونن تو داری زکات میدی و این گونه هم عملت ریا هست. فخداوند فرمود لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذی کالذی ينفق ماله رئاء الناس، مانند اونی که داره نفقه میده، یعنی مالش رو انفاق میکنه ولی هدفش ریا هست، رئاء الناس، تا اینکه مردم ببینند و مردم متوجه بشن که اون داره این کارو میکنه. شما وقتی که داری عبادت تو رو باطل میکنی، با این کار داری این عبادت رو باطل میکنی، در واقع به خودت ظلم کردی و مالتو دادی در دنیا، به اون آدم بد کردی، گذشته از این که عملت باطل شده، گناهی هم بر اون مترتب هست و اون اینکه دیگران رو اذیت کردی. خود اذیت کردن انسان مؤمن خودش در ذات خود گناهه. پس یکی از خطاهای رایج این هست که ما مشاهده میکنیم در ماه رمضان میاد خلاصه یه جوری رفتار میکنه و به یه شیوهی این عبادت رو ادا میکنه که اون مسکین و فقیری که قرار هست مالی که خداوند حق معلوم نام نهاده است اون رو بهش بدی، حق خودش هست که بهش بدی، داری با منت بهش میدی، داری به شیوهی میدی که اون احساس حقارت و ذلیلی و خاری کنه تا زکاتی رو از شما بگیره. تفاوتی در این نمیکنه اینکه مردم رو دم مغازت صف بدی یا اینکه کاری کنی که مردم برای گرفتن این حقشون باید بیان یه جایی که درش منت نهادن و ذلت و خاری و زبونی هست. مانند کسی میگفتن در زمان قدیم، کسی در ورودی که گذاشته بودن تا بری پیشش در اینقدر پایین گذاشته بودن طرف ناچار میشد که برای ورود و رسیدن به این شخص، حالا خودش رو شیخ مینامید یا عالم یا سید یا هرچی، باید حتما کمر خم میکرد تا وارد میشد از اون در رو کوچیک درست کردن ورودی که مردم برای اینکه برسن به ایشون تا سلام بکنن حتما باید از کمر خم بشن و رکوع کنن در مقابل طرف و تعظیم کنن. اجباری این تعظیم رو بهشون
اجبار کرده بودند و ناچار این گونه کار میکردند و دقیقا زکات هم همینه. یعنی یه شیوهی طرف وادارش کنی بیاد زکات مالش رو بگیره که همه مردم دنیا بدونن که این فلانی اومد زکات گرفت و این فلان اومد بهش زکات داد و این در اصل باطل کردن عبادت هست و دوری کنید از اینکه عبادتتون رو این گونه باطل کنید. این هم خطای دیگری از خطاهای رایج ادای زکات بود و در ادای زکات خطاهای دیگری هم وجود دارد که اون همین که کسایی فکر میکنن که زکات فقط در چند صنف است. بله فقها هم این اشتباه رو مرتکب شدن و زکات رو منحصر کردن به این که فقط در غلات گندم و جو و نخود و ذرت و اینا رو گفتن، در میوه‌جات کشمش و زردآلو و چند تا از این انواعی که وجود داره گفتن، بعد اومدن و زکات اینها رو چیز کردن و اما در مورد حیوانات هم چند تا از حیوانات رو نام بردن و چیزهای دیگری امروز به بازار اومده که مردم کاسبی های جدیدی اومده که کاسب هستن و درآمدشون به مراتب از اونی که داره گندم و جو زکات میده درآمدشون از اونها بیشتره و اما بهشون میگن نه تو زکات نداری. و این هم خطای رایجی است که اونی که مثلا صیفی کاری داره میلیون ها درآمد داره از اون صیفی کاری، اما میگن خب گوجه و خیار و هندوانه که زکات نداره میگن، لحالی که خداوند فرموده است اون و انفقوا من طیبات ما کسبتم و مما اخرجنا لكم من الارض. خداوند فرمود زکات بدید از طیبات، از مال حلالی که کسب میکنید، یعنی درآمد دارید و به دست میارید، از راه تجارت کسب میکنید، از راه کارمندی کسب میکنی، از راه کارگری کسب میکنی، این کسب تو هست. و مما اخرجنا لكم من الارض، یا اونی که از زمین برای شما بیرون آورده ایم. خب گوجه و خیار و هندوانه و صیفی کاری همه از مما اخرجنا لكم من الارض هست. چگونه است که زکاتش رو نمیدید؟ اما در مورد گندمی که درآمدش به مراتب از اون صیفی کاری که شما داری کمتره، مردم زکات میدن اما در صیفی کاری زکات نمیدی. مما اخرجنا لكم من الارض شامل همه چیزهایی میشه که شما از طریق زراعت به دست میارید و مما کسبتم شامل تمام چیزهایی میشه که شما کسب میکنید، یا به وسیله دامداری اون رو کسب میکنید، یا به وسیله خلاصه دامپروری این رو کسب میکنید، یا تجارت این رو کسب میکنید، یا هر راه کسب دیگری که مشروع هست و حلال هست و ما اون رو کسب میکنید. مثال عرض میکنم، مثلا در گاو و گوسفند زکات میدن، گاو و گوسفند و شتر را زکاتش رو میدن، اما کسی میبینی یه مرغداری داره اما زکات نمیده. چرا؟ چون این تصور رو براش درست کردن که بله این زکات نداره، پرنده زکات نداره. یکی دیگه میبینی اصلا هیچ کدوم از اینها نیست، یعنی یه حشره ای رو داره پرورش میده، کرم ابریشم رو داره پرورش میده، یا کرمی رو داره پرورش میده که غذای ماهی ها بشه، یا پرورش ماهی داره. از ماهی و از اینا زکات نمیگیرن، اما میان سراغ مثلا زنبور عسل، مال عسل رو زکاتش رو میگیرن. همه اینها درسته، باید زکات کل مما کسبتم رو بدید، یا هر چی داری در جزو اون اصنافی است که مانند مزروعات از زراعت هست، یا اینکه دام هست و یا اینکه تجارت هست. اونایی که در ضمن دام به حساب نمیاد و نمیتونی مثل دام براش حساب کنی، مثلا کسی که مرغداری داره و کسی که داره بلدرچین داره، کسی دیگه شتر مرغ داره، کسی دیگه بقلمون داره، همه اینها زکات بهشون تعلق میگیره، ولی نه مثل اون که بگی از ذات خودش بدی. اینها تبدیل شده به یک تجارت مکانیزم شده. سر سال هر سالی درآمد خالصی که از این کار و کسب داشتی رو باید حتما زکاتش رو بدی، و اون کسی هم که کارمند همچنین باید حتما حقوقی که داره درآمد سالانش بعد از هزینه زندگی و خرج و مخارج زندگی اگر چیزی براش باقی مونده باید حتما زکات بده از اون. نمیشه این که کسی که همه زکات ها رو منحصر بکنیم به این که اونی که اگه گندم و جو و نخود داشت زکات بده، اما اونی که چای میکاره مثلا زکات نده.
اونی که گل میکاره زکات نده، در حالی که درآمد اونها خیلی بیشتر از اینه. اونی که داره دانه های روغنی میکاره زکات نده. نه خیر، این گونه نیست، بلکه همه این اصناف، همه اون چیزی که ما به وسیله کشت برداشت میکنیم زکات داره. خداوند به نص قرآن کریم فرمود مما اخرجنا لكم من الارض، هر چیزی رو که شما از زمین استخراج میکنید اینها رو باید زکاتش رو بدید. این هم نیست، بلکه کسی هست معدن سنگ داره، سنگ داره از زمین استخراج میکنه، بله زکاتش مثل زکات کشاورزی نیست، بلکه زکات یا مال و تجاره رو میدی یا اینکه نه به شیوه دیگه حساب میکنیم. اون برمیگرده به اینکه شما باید حتما برید و سوال کنید از عالم و کسی که آگاه هست که من چگونه زکات معدن سنگی رو که دارم بدم. اونی که معدن آهن داره، اونی که معدن طلا داره، اونی که معدن هر نوع فلزی و هر نوع معدنی. حتی اگه شما خاک میفروشید باید حتما، چون داری شما کسب میکنید، مالی رو کسب میکنید. خداوند همه دارایی انسان رو به دو دسته تقسیم کرده. فرمود من طیبات ما کسبتم و مما اخرجنا لكم من الارض. از این دوتا خارج نیست. هر چیزی که از راه حلال کسب کردید، هر چی رو کسب کردید زکاتش رو باید بدید و هر چی رو که از زمین استخراج کردید باید زکاتش رو بدید. گرچه تصور اولی و اصلی این هست در اون چیزی که از زمین استخراج میکنید عبارت است از چیزایی که کشت میکنید، محصولات کشاورزی شامل میشه، ولی در واقع بقیه درآمدهای دیگری که از زمین دارید استخراج میکنید و سبب درآمد شما هست یا در صنف مزروعات قرار میگیره و کشت و کال یا در مسئله کسب و کار قرار میگیره. هم کسب و کار باید زکاتش رو بدید و هم کشاورزی زکات داره و هم دام و طیور زکات داره. همه اینها باید در صنف خودشون، در جای خودشون زکاتش رو باید بدید. به انتهای برنامه امروز رسیدم. تا برنامه دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.